هر دردی دادم برگشته به خودم. از روح عمو چجوری بهت بگم، یه چیز خاص و کرن سای کدلی که بابا کرم. خیلی کارا کردم، خیلی چیزا بردم، تهش از تاریکی سردر آوردم. قول آخرش بود پوچی مطلق، دیگه بهترین چیزا حال نمیداد به من. افسردم به قطع هم صحبت من فقط بود سایم. شاید که باید نمی کنی باور، یه روز میفهمی حرفام بود حجت مطلق. زندگی تو دادی پای چند تا ازگل لومپن. داشتم افسردگی کلن، چند گرم فقط روزانه مصرف میکردم. پوچترین حالت ممکن و سپری میکردم. بعد رک دادم در حد خودکشی رسما، نوشتن و شروع کردم. دیدم حالم بهتره کمپم، پی دلیل خوب شدنم گشتم. ببینم نمانه پوچی مطلق، با نگفتم وقت میشه خود کردم. راه دیگه نداره اصلا، من تجربه شخصی گفتم. اینم یه پافرینشه مگه نه، یکی پیش رفت کنه چرا کام تو میشه تلخ. چشاتو با شور و جور دیگه ببین پسر، هر کی بهت بدی کرد به بخش و بسپار به تخم چپ. وگرنه در آینده بد جوری دهن تو گاییدن لب به مطلب. و دیگه بهت گفتم آفرینش علاج پوچی مطلق تموم شد و رفت.